مال دنیا چشم اهل بیخرد را کور کرد. رحم و شفقت از میان جمعی یاران دور کرد. قلب پاکی نورباری بنده باشد جای دوست، قلبها را در مسیر شر بسا پرزور کرد. آب شیرین و گوارا داشت این دریای دهر، طمع شیرینی ورا در کام یاران شور کرد. ای بسا دارنده را با کبر و مستی و غرور، با نوازش های خود دنیا بزیری گور کرد. اشک چشمی خیش میری خادمی بحری خدا، دیده ها را کرده خشک و چهره ها بینور کرد. توبه کن ای دوست، حالا هست جانت در بدن، بشکند زنجیر غفلت گر خدا دستور کرد. رو به درگاه خدا آور غنی زاده به صبر، گر تو را این زندگانی خسته و رنجور کرد.